خراب شده و واقعا باید این بار چه رفتم شهر سعی در نکنه عزیزم، سعی در نکنه بیام برو بزنیم و از اصل زنگ هم زنگ سوا سلام مجدد خدمت شما دوستان عزیز. چه بازن دوباره ماشین خراب شده و واقعا باید این بار چه رفتم شهر حتما این ماشین رو همینجا بذاریم و پیاده بریم سمت مدرسه. آی وای سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. همونطور که میدونین من ماشینم وسط جاده خراب شد و مجبور شدم اونو بین جاده قرار بدم و خودم و بقیه معلم پیاده بیاییم مدرسه. و این چه یکی از دانش آموزان یک نوشمش داشتم، من اونو حوض نوشمن کردم و اونو خوردم و دیدم واقعا خوشمزه است. بخاطر همین هم برای خودم و هم برای بقیه دانش آموزان تعداد نوشمن خریداری کردم داخل مغازه که داخل روستا هستش. خب چیه؟ فرض چیه؟ ابو طالبه؟ یا ابو فضل؟ نمی‌بینی تو دام؟ فرض دام؟ آراز نامت؟ بیام محمد بیام آرمان بیام یه چی بره؟ شش برو بیو تاراز بیو تاراز یه چی بیرو بیو دنیا بیو سعی در نکنه عزیزم، سعی در نکنه ملیسا بیو لاله هم بیو سعی در نکنه عزیزم، سعی در نکنه سایر نخواهی دوباره؟ نخواهی؟ خب این من سیخم بیا نوید بیا دوباره بیا این هم بجه بیا فرزاد بیا آراسته هم بیا یه شم رو آراسته یه نبرو سارینا یه نبرو سارینا یه تانسی خون میخری؟ یا بیارش میام برو بزنیم و از این زتا این سرشیبی رو اومدیم پایین. سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. خب متاسفانه دو تا خبر بعد به هم رسیده که واقعا نمیدونم چه کار کنم که این دو خبر بعد رو بتونم حذف کنم و باهاش کنار بیام. یکی این که یکی از فامیلامون به رحمت خدا رفته و فوت کرد. دومیشم یکی از نیروهای پلیس کشته شده که مربوط میشه به
ساخت و سازهای غیر مجاز که حتما درباره‌اش بیشتر توضیح میدم. Asıl zaten bize sabah اینا درستی کنم نصب کنم رو یه هم MDF او از ضرر میرسونه. این فقط یه چیز مونده. چیدشم سالم چیدشم راحتی برم
گرفتم از یو. هم یه زوانمه چی بری زومنش بشورمشو شانس نمی‌کنم. اول زوال ماشي زنن یا اول شروع نمیشه. John sai conversa de mim, sai conversa. نظام باید صندقه واسمونه کنه. خفه بیو واقعا ریت نیستم. موش کش
لحظه اینه نیوری این کثیفی زیاد یافتی کنه؟ از روش کن. با اول اینه به ششنمه بعد همون سردر جفت بوش بره با اون نیزنه سلام مجدد خدمت شما دوستان عزیز. امیدوارم تا این موقع اوقات خوشی رو سپری کرده باشید. متاسفانه همونطور که گفتم 2 خبر بسیار بد به من رسیده. که خبر اولی این بود، متاسفانه همون زبونی که چند روز پیش
در درجه اشاری زخمی شده بود و در بیمارستان بود و یک ویدیو دربارش ضبط کردم. عصر امروز فوت کرد و از این دنیا رفت. این جوون 20 ساله بود و واقعا آرزوهای بسیار زیادی داشت. چیزایی که در منطقه اتفاق میفته بسیار ناراحت کننده است و مقصر اینها هم افرادی هستند که مثل گذشته فکر میکنن و تعصبی عمل میکنن. کاش فرهنگ منطقه زودتر عوض بشه. واقعا دلم واسه پدر و مادر این جوان میسوزه و براشون خیلی ناراحتم. و وقتی خودم رو جای اونا میذارم غم بسیار زیادی رو میتونم تصور کنم. راستش من تمیزکاری کردم، ما رو شستم که به اینا فکر نکنم، ولی واقعا نمیشه. همزمان که داشتم این کارا رو انجام میدادم به اون زبون و خانوادهش فکر میکردم. انشالله روش در آرامش باشه و در بهشت جایگاهش. خب خبر بعدی هم اینه که در یکی از مناطق کوهستانی که تعدادی از کانال‌های عشایری مشغول به فعالیت بودن و ساخت و سازهای غیر مجاز انجام میدادن، نیروهای پلیس به واسطه تخریب اونها به اون مناطق رفتن که از سوی دادستان حکم تخریب این خونها را داشتن، چون این زمین ها جزء منابع طبیعت، منابع ملی محسوب می شدن و ساخت و ساز در اون زمین ها ممنوع بود. و اینکه وقتی چند نیروی پلیس به اون منطقه میرن با مقاومت اون افراد مواجه میشن و متاسفانه بعد از درگیری فیزیکی یکی از پلیس ها به وسیله اسلحه گرم یعنی تفنگ زخمی میشه. بقیه پلیس ها وقتی چنین صحنه ای رو دیدن بلافاصله با نیروی پشتیبانی و آمبولانس تماس گرفتن تا به کمک اونها برن. اون افراد دستگیر شدن و حال افسر پلیسی که مورد اصابت گلوله قرار گرفته بود وخیم گزارش شده. خب دوستان، شاید تعدادی از بینندگان من رو متهم به دروغگویی و فریب بینندگان کنند. بخاطر همین من این اطلاعات رو از شبکه اجتماعی ایرانی که من داخل اون کانال عضو شدم مطلع میشم
داستان لوردگون که در این عکس میبینید به عیادت مأمور نیروی انتظامی رفته و خبری چه هم گفته در مورد بهبودی و وضعیت سلامتی این مأمور. جناب آقای محمودیان، یکی از مأموران خدوم نیروی انتظامی، در حین انجام مأموریت تیر خورده بود و همکنون در بخش ICU بیمارستان بستری می باشند. برای این مأمور وظیفه شناس آرزوی سلامتی داریم. و این چه؟ شخصی هم که کشته شد، زبون بیچاره‌ای که کشته شد، اسمش اشکان حسین پور بود. من واقعا تعجب میکنم، چون به جای اینکه روز به روز وضعیت فرهنگی و سوادی منطقه افزایش بیابه، متاسفانه بر نرخ درگیری ها و آسیب های روحی و اجتماعی جسمی افزایش پیدا کرد. به قول معروف میگه خنده تلخ من از جری غم انگیزتر است. خب به هر حال من نمیتونم به تنهایی چیزی رو تغییر بدم و شاید نباید خودم رو اینقدر ناراحت نشون بدم. خب برسیم به سوالات شما دوستان عزیز. من شنیدم در ایران آب از بنزین گران‌تره، این درست است؟ بله، شاید باور نکنید ولی در ایران آب از بنزین گران‌تره. ما 1 لیتر آب آشامیدنی، یعنی آب معدنی رو اگر داخل فروشگاه خریداری کنیم حدود 5000 تومان میشه، در حالی که 1 لیتر بنزین به صورت آزاد 3000 تومان میشه. آیا شما اپراتور کانال‌های دیگر هستید؟ نه، من فقط همین یک کانال رو مدیریت میکنم و هیچ گونه مدیریتی روی هیچ کانال دیگری ندارم. چرا در خانه روی زمین غذا میخورید اما وقتی بیرون غذا میخورید روی میز است؟ خب دوستان، این بستگی به شرایط فرهنگی هر منطقه داره و عشایر و روستاهای دور افتاده به خوردن غذا روی زمین عادت کردن و برای اونها واقعا بسیار سخت و دشواره که بر روی میز غذا بخورن، ولی وقتی وارد رستوران میشن اگر جایی واسه نشستن نباشه به غیر از صندلی و میز مجبور هستن روی میز و صندلی غذا بخورن. یعنی اولویت اونها خوردن غذا روی زمین هستش، چون این حس هم منتقل میشه. وقتی روی زمین غذا میخوریم صمیمیت
صمیمیت خانواده بیشتر میشه و واقعا شاید هم همینطور باشه، چون کسانی هم که داخل شهر هستن عاشق این هم به گذشته برگردن و مثل گذشته روی زمین غذا بخورن کنار خانواده هاشون، چون قبلا صمیمیت بین خانواده ها بسیار زیاد بود، ولی الان برادر خوبی برادر خودش رو هم نمیخواد. یعنی یه جورایی برادر دشمن برادر خودش شده. در مورد اینکه چرا چاه حفره نمی کنی و شاید با ایجاد کردن چاه به آب برسی و مشکلات آب بهبود یابی. خب این راهکار رو هم چند سال پیش امتحان کردن و چندین چاه رو حفاری کردن، ولی متاسفانه به آبی نرسیدن، یا اگر به آبی هم رسیدن مقدار اون آب بسیار کم بود و جوابگوی اون همه جمعیت نبود. و در مورد این که چرا که کسانی که در کانال های اشایری فعالیت میکنن با این که ماه رمضان فرا رسیده روزه نمیگیرن، متاسفانه خدای حال حاضر اونها پوله و به خدا و واجبات دینی اهمیتی نمیده. حالا کسانی هم هستن از اون کانال ها، مخصوصا افراد مسلم، که روزه میگیرن، ولی افراد زمون این کار رو انجام نمیدن. حالا اگر به غیر از کانال های اشایری صحبت کنیم چه درآمد خوبی هم دارن، بقیه زبانهای ایرانی به خاطر همین مشکلات اقتصادی که باهاش روبرو شدیم از دین فاصله گرفتن، چون فکر میکنن کسانی که مسئولیت کشور رو بر عهده گرفتند دارند از دین سوء استفاده میکنن و دین اسلام باعث این همه مشکلات شده. آیا در مورد جمع‌آوری آب باران صحبت نمی کنید؟ متاسفانه حالا مسئولین واقعا به فکر زیب خودشون هستن و هر پولی که واسه بهبودی منطقه از طرف دولت به شهرداری یا بخشداری واریز میشه توسط بخشدار و شهردار و کارکنان عمدتاً دزدیده میشه و بخش کوچکی از اون رو اختصاص میدن به شهر یا روستا که با اون مبلغ پول نمیشه همچین کارهای بزرگی رو انجام داد. یه چیزی رو هم بهتون بگم، شهر سردشت بگم 15 سال شده که از روستا به شهر تبدیل شده، ولی تنها کاری که شهردار یا بخشدار برای این منطقه انجام دادن این بوده که حدود 500 متر از خیابون اصلی منطقه رو آسفالت کنن و وگرنه هیچ کار مفید دیگری انجام ندادن.
یه چیزی هم هست که باید بهتون بگم. داور مسابقات که بین ادارات داور مسابقاتی که بازی های بین ادارات رو قضاوت می‌کرد یکی از کارکنان شهرداری بود. هر تیم نزدیک به 3 میلیون تومان برای بازی کردن و ثبت نام کردن، هزینه کردن و پول پرداخت کردن. 8 تیم بودیم که جمعاً میشد 24 میلیون تومان. ولی شاید باور نکنید، به تیم اول 2 میلیون تومان پاداش دادن و به تیم دوم که ما بودیم فقط نیم میلیون تومان و بقیه پول ها رو متاسفانه برای خودشون برداشتن، که این یک نوع دزدی در روز روشن هستش. و هر چقدر هم که ما اعتراض کردیم بهانه های بسیار زیادی می آوردن که ما اینقدر هزینه کردیم و پول ها صرف هزینه ها شده، که واقعا داشتن دروغ می گفتن و کسی این حرف رو باور نکرد. سوال من این است: آیا اتاق شما در چنین اتاق بزرگی کارآمد است؟ بله. همون خودم تنها هستم و این خونه بسیار کوچیکه، ولی خب در اسرع وقت یک اتاق مدرن و بروز خریداری میکنه. اجر بشه. چرا اینقدر آب روی گاو میریزید؟ خب اون گاو ها به احتمال زیاد گرمازده شده بودن و برای همین آب روی اونها میریختن که خنک بشن و تا یک وقت نمیرن. عمران تشکت کجاست؟ چرا او دیده نمیشود؟ خب من وقتی از خواب بیدار میشم دوشک و پتومو جمع میکنم و اون رو به اتاق کوچیک میبرم و وقتی میخوام بخوابم اون رو به این اتاق میارم و در حال حاضرم همین دوست آوردمش پشت خودم. این راستی 8 مارس روز زن است. برای خانم ها گل میخرید یا هدیه؟ در حال حاضر تنها زن و یا خانومی که در زندگی من هست خواهرمه که واقعا اونو بسیار زیاد دوست دارم و انشالله در تاریخ 8 مارس یک هدیه بسیار خوبی براش خریداری میکنم تا این روز رو بهش تبریک بگم. آیا میتوان چنین زمین‌هایی را خریداری کرد که شرایط ساخت و ساز طبق برنامه‌های ادارات و نه آنگونه که شما می‌خواهید ساخته شود؟ من واقعا منظور سوالتون رو نفهمیدم و اگر واضح‌تر سوالتون رو بپرسید حتما بهش پاسخ میدم. توسعه گردشگری در سیستان
و بلوچستان چگونه است؟ آیا رفتن به آنجا امن است؟ تصور بدی از استان سیستان بلوچستان ایجاد شده که متاسفانه من به تنهایی نمیتونم این تصورات رو کنار بزنم. مردم سیستان و بلوچستان یکی از خونجمع‌ترین و مهمان‌نوازترین مردمان ایران هستند و اینکه داخل هر کشوری، داخل هر شهری مسلماً تعدادی افرادی هستند که باعث ناامنی اون شهر بشن، ولی خب رفتن به اونجا امن هست. خب دوستان، امیدوارم هر کجای جهان هستید یک زندگی شاد، موفق، پیروز و شادی رو داشته باشید. شبتون بخیر. دوستتون دارم و خدا نگهدار.